آن چیزی که اسرائیل میکنه بر علیه غزه قطعا جنایت و اون بلا شک و بلا ریب. اما در عالم فقط فلسطینی ها نیستن که مظلوم هستن، در عالم مظلومین خیلی دیگری هستن که از فلسطینی ها مظلوم تر هستن، اونا کیان؟ شیعیان هستن. این که ببینید دوستان عزیز من، این که دولت ایران فلسطین را علم کرده، گویا که این مسئله برای ما شیعیان یک مسئله حیاتی هست، این یک خیانت عظیم به تشیع هست و خیانت عظیم به منافع شیعیان هست و بجز از این که برای ما دشمنان را بیشتر بسازد فایده ای ندارد. از نقطه نظر منافع و مصالح دنیوی و از نقطه نظر واجبات شرعی و دینی بینندگان عزیز، آنچه که برای ما اهمیت دارد خود شیعیان هستند، هم از لحاظ شرعی هم از لحاظ دنیوی. فلسطین و مردم غزه بر اونا ظلم می شود کار بدیه، هر جای عالم ظلم می شود کار بدیه. مثلا در اوکراین اگر ظلم می شود کار بدیه، در چین اگر بر مسلمان ظلم می شود کار بدیه، قبیحه. اما این را ما بیم علم بسازیم برای خود ما، یک شعار برای خودمان درست بکنیم و این را مقصد حیات خود و شیعیان درست بکنیم، این خیانته و این خیانت را جرم عظیمی هست که آقای خامنه‌ای و آقای خمینی مرتکب شدند و بله و مصالح خود شیعیان را به فراموشی سپردند. آنچه که مهمه بینندگان عزیز من، برای ما شیعیان مسئله فلسطین اهمیت نداره، اصلا اهمیت نداره. درسته مظلوم هستن، جایی که ما بتانیم باید کمک بکنیم، اما برای ما اهمیت نداره که اونها اهمیتش از دیگر امور بیشتر باشه. آن چیزی که برای ما از همه حیاتی تر و مهمتر هست این بینندگان عزیز، دعوت به اهل بیت علیهم السلام را خوب یاد بگیرید. اون چیزی که ما باید مقصد حیات ما باشد و باید ما تمام نیروی خود را صرف کنیم، اولش خود مذهب، خود دین، خودش تشیع هست، یعنی دعوت به امیرالمؤمنین علیه السلام و نشر فضائل اهل بیت علیهم السلام و بیان کردن قبائح غاصبین حق امیرالمؤمنین علیه السلام و بیان کردن قبائح دشمنان اهل بیت علیهم السلام، تا مردم را دعوت بکنیم به اهل بیت. ما خود ما اینجا مظلوم داریم و مظلومیان ما خیلی و همین فلسطینی هستن که اونجا داعش شدن، خیلی از این فلسطینی ها هستن که داعشی شدن. بله و فلسطین این که آزاد بشود، یک کشور اسلامی بشود، برای ما شیعیان هیچ نفعی ندارد. تازه همون اسرائیل خیلی بهتره از این وهابی ها و از این خیلی از این کشورهای عمری. فلسطین آزاد بشود دو صورت دارد، یا یک کشور سکولار عربی می شود یا یک کشور مذهبی عربی می شود. کشور سکولار عربی بشود مانند اردن، چه نفعی برای ما شیعیان دارد؟ هیچ. کشور مذهبی بشود سبحان الله مانند داعش، مانند عربستان سعودی، بدتر. لذا بینندگان این مسئله کلیدی و حیاتی برای ما نیست. روز قدس، روز جهانی قدس، این یک بدعت، یک حماقت شیعیانه. شما خودتان از همه مظلوم ترید. بله شیعیان افغانستان، پاکستان از فلسطینی ها خیلی مظلوم ترن. اونها را خامنه یک کلمه درباره اونها نمیگه. فلسطین را علم کرده این احمق بیشعور.